I'm happy. I'm very happy. I'm extremely happy. اگه این سه تا جمله تموم بشه ما در زبان انگلیسی چی داریم که بگیم؟ شاید میگید هیچی. اما در این ویدیو میخوام بهتون چند تا جایگزین معرفی کنم که میتونید به جای I'm happy و I'm very happy استفاده کنید. اگه از این جایگزین ها در اسپیکینگتون استفاده کنید شما نشون میدید که سطح زبانتون یک لول بالاه. با من تا آخر ویدیو همراه باشید تا اینا رو با هم دیگه یاد بگیریم. Let's go! اولین موردی که میتونید به جای I'm happy استفاده کنید اینه I'm thrilled to bits. I'm thrilled to bits. یعنی خیلی خوشحالم. I'm thrilled to bits. برای مثال میگیم The child was thrilled to bits. یعنی اون بچه خیلی خوشحال بود. خیلی شاد بود. The child was thrilled to bits. شماره بعدی I am یا I feel on top of the world. به کلمات دقت کنید. On top of the world. I feel یا I am on top of the world. I feel on top of the world today. یعنی امروز خیلی خوشحالم. I feel on top of the world today. یعنی خیلی خوشحالم. I was on top of the world. I was on top of the world. Feeling on top of the world. I was feeling on top of the world. I was feeling on top of the world. I feel like I'm on top of the world. قبل از اینکه شماره 3 رو یاد بگیریم این نکته رو بهتون بگم که معنی همه این چیزایی که داخل این ویدیو میگم اینه که یعنی من شاد هستم، من خوشحال هستم. دیگه نمیشه مثلا تک تک معنی کرد. پس معنی همشون میشه من شاد هستم یا همون I'm happy. مورد بعدی I'm on cloud 9. I'm on cloud 9. یعنی خیلی خوشحال هستم. به کلمه cloud، به تلفظ کلمه cloud دقت کنید. cloud او دو تا صدا هستش. cloud I'm on cloud 9. چند بار تکرار کنید تا شما هم یادتون بمونه. I'm on cloud 9. We're on cloud 9. How is Mark? He's on cloud 9. I was on cloud 9. I was on cloud 9. I'm on cloud 9. شماره بعدی I'm over the moon. I'm over the moon. یعنی خیلی خوشحالم. I'm over the moon. با لهجه بریتیش هم میشه I'm over the moon. I'm over the moon. یعنی خیلی خوشحال هستم. برای مثال میگیم I'm gonna buy a new car. I'm over the moon. I'm gonna buy a new car. قراره یک ماشین جدید بخرم. I'm over the moon. یعنی خیلی خوشحال هستم. I'm just over the moon. I'm just over the moon. I'm over the moon. Bye-bye. مورد آخر ما I'm in seventh heaven. یا در بهشت برین هستم. یه همچین معنی میده. خیلی خوشحال هستم. I'm in seventh heaven. Seventh یعنی هفتم. Heaven یعنی همون بهشت. I'm in seventh heaven. یعنی در بهشت برین هستم. خیلی حالم خوبه. I was in the seventh heaven when I was in the seventh heaven when. یک نکته رو یادتون باشه. این یعنی به این کلمات دقت کنید که این هست، آن هست، چون اینا ایدیم هستن، اصطلاح هستن، باید عین خودش رو بگید. یعنی I'm on cloud 9 یا I'm thrilled to bits. یا مثلا میگیم I'm on top of the world. On top of the world. پس به این حرفای اضافه داخل EDM دقت کنید اینا، چون باید این یعنی اون شکلی که دارن رو باید بگیم. نمیتونیم عوضش کنیم. اصطلاح هستن. خب یاد گرفتید؟ پس ما از این جایگزین ها برای I'm happy یا I'm very happy استفاده میکنیم. پس از این به بعد وقتی که خواستید بگید من خیلی خوشحالم میتونید از این جایگزین ها استفاده کنید. I'm on cloud 9. I'm on top of the world.
I'm in 7th heaven. I'm over the moon. و I'm thrilled to bits. این 5 تا، حالا من یکم بعد نامنظم گفتم، این 5 تا جایگزین هستن برای I'm very happy یا I'm happy. پس یادتون نره که حتما از اینها در مکالمتون استفاده کنید. خب تا اینجا که با من اومدی حتما یادت نره که اگه این ویدیو رو دوست داشتی دکمه لایک رو بزنی و مهمتر از اون اینه که اگه هنوز عضو کانال من نشدی حتما اون دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله کنارش هم روشن کن تا عضو کانال من باشی. تا ویدیو بعدی take care.